میخوام یه چیزی بهت بگم. سالها زندانی شوهرم بودم. زندگی من پر از دروغ، ترس و زندان بود. اما اون شب لعنتی از همه اون سالها وحشتناکتر بود. و اما هیچ کس تا الان اینو نشنیده. سلام، من نرگس هستم. قبل از ازدواج زندگیم ساده بود. با خانواده زندگی می کردم. درس می خوندم. با دوستان می رفتم بیرون. هر کاری می کردم حس آزادی داشتم. یه روز توی کافی شاپ با کامران آشنا شدم. ظاهرش آروم بود. مؤدب و با وقار. از همون روز اول یه چیزی تو نگاهش بود که حس می کردم میتونم بهش اعتماد کنم. چند ماه با هم بودیم. رفتیم سینما، پارک، حتی گاهی روزای تعطیل تو خونه هم با هم بودیم. فکر می کردم عاشق شدم. اما نمیدونستم یه جهنم در کمینمه. بعد از مدتی پیشنهاد ازدواج داد. خانوادم خوشحال بودن. من هم فکر کردم زندگیم تموم شده و خوشبختم. روز عروسی حس می کردم همه دنیا زیر پای منه. اما کم کم متوجه شدم بعضی چیزها عجیبن. اولش اجازه نداشتم با دوستانم زیاد حرف بزنم. بعدش تلفن خونه کنترل می شد. بعد از یه مدت حتی اجازه نداشتم تنها بیرون برم. با خودم فکر می کردم یعنی عاشق کسی شدم که زندانبانمه. هر روز یه بهونه داشت برای کنترل من. یه روز منو تو خونه نگه می داشت. یه روز تلفن‌ها و ارتباط با دنیام قطع می شد. انباری خونمون شد دنیای من. تاریک، سرد و پر از سکوت. شبها نمیتونستم بخوابم. فقط فکر می کردم چرا عاشق کسی شدم که زندگیم رو ازم گرفته. کامران مدام تهدیدم می کرد. هر کاری بکنی عواقبش رو باید تحمل کنی. منم می نشستم و با خودم حرف می زدم. نرگس، این زندگیته یا فقط داری نفس می کشی؟ صبر کن. از اینجای داستان همه چیز غیر منتظر و وحشتناکتر میشه. یه روز گفت باید باهاش برم عروسی یکی از دوستاش. دلم میخواست بگم نه. اما زندانی یه مرد بودم که هیچ راه فراری نداشتم. تو ماشین نشسته بودم و فکر میکردم. فقط تموم شه. فقط یه شبه. فقط نفس بکشم. وقتی رسیدیم سالن همه داشتن خوشحالی میکردند. میخندیدند. سلام و احوال پرسی میکردند. من سعی میکردم آروم باشم. ولی قلبم تند میزد. دستام یخ کرده بود. حس میکردم هر لحظه ممکنه یه اتفاق بد بیفته. تا اینکه چشمم به داماد افتاد. دستش بچه‌ای بود 1 ساله. یه بچه کوچیک و معصوم که معلوم بود تازه متولد شده. اول فکر کردم اشتباه میکنم. گفتم نه، این امکان نداره. این بچه کیه؟ و همون لحظه کامران پشت سرم ایستاده بود. نگاهش پر از سردی و تهدید بود. همون نگاه ها سالها که زندانیم کرده بود. با دیدن بچه حالم خیلی بد شد. فهمیدم کامران یه چیز مهم و ازم مخفی کرده بود. چرا شوکه شدم؟ چون اون بچه یکی از زنهایی بود که کامران باش رابطه پنهانی داشت. من هیچ وقت فکر نمی کردم همسرم همچین کاری کنه. و حالا اون زن بچه‌شو آورده بود عروسی و داماد که ما فکر می کردیم دوست یا فامیلش بوده اون بچه رو تو بغل داشت و مستقیم اومد سمتم. قلبم از جا کنده شد. دستام شروع کرد به لرزیدن. نفسم بند اومد. نمیدونستم چه واکنشی نشون بدم. فکر می کردم اگر جیغ نکشم شاید همه چیز رو تحمل کنم. اما نمیتونستم. ترس، خشم و شوک همزمان با هم به هم فشار می آورد. شروع کردم به جیغ زدن. صدام از ته دل بود. انگار سالها تو دل تاریکی و ترس خفه شده بود و حالا داشت بیرون میزد. پاهم سوس شده بود. میخواستم فرار کنم ولی جمعیت زیاد بود و نمیشد.
اشکهام روی گونه هام را می افتاد و قلبم داشت منفجر می شد. کامران اومد نزدیک و با تهدید گفت اینم یاد بگیر. این بچه هم بخشی از زندگیته که داری. فهمیدم منظورش چیه. یعنی سالها زندانم، کنترل و محدودیت ها، همه برای این بوده که چیزی از دستش در نره و حالا همه چی تو جمع رسوا شده بود و بچه نمادی از دروغ و خیانت بود. همه نگاه ها به سمت ما بود. احساس می کردم همه میخوان ببینن چه واکنشی نشون میدم. ترس و خشم تو دلم ترکیب شده بود. نمیدونستم گریه کنم یا فرار کنم. ذهنم مثل یه طوفان بود. چطور میتونست این کارو با من بکنه؟ چرا من اون سالها تو تاریکی نگه داشته بود؟ چرا هیچ کس نفهمیده؟ و حالا این بچه از کجا اومده؟ هر لحظه قلبم تندتر میزد. پاهام سست بود و دستام یخ کرده بود. حس میکردم اگه یه لحظه کوتاهی کنم دیگه نمیتونم جلوی جمع دووم بیارم. نفس عمیقی کشیدم. با خودم گفتم نرگس صبر کن. هنوز باید بفهمی که چی شده. اما با دیدن اون بچه، دیدن همه نگاه ها و کامران که هنوز سرد و تهدید آمیز کنارم بود، فهمیدم هیچ چیز مثل قبل نمیشه. اگه فکر میکنی بدترین لحظه همینه، هنوز چیزی ندیدی. الان همه چیز قرار رسوا بشه و زندگی من دیگه مثل قبل نیست. بعد از اون صحنه وحشتناک، همه انگار فهمیدن یه چیزی توی زندگی ما اشتباهه. یکی از مهمونا که با من صمیمی بود جلو اومد و با نگاه پر از تعجب گفت این بچه کیه؟ و همون لحظه کامران قرمز شد. عصبی شد و دیگه نتونست چیزی بگه. صدای زمزمه ها و شایعه ها تو سالن پخش شد. همه نگاه ها روی کامران بود. حس کردم سالها دروغ، سالها محدودیت ها، سالها زندان الان همه رسوا شده و من حس کردم آزاد شدم. حتی قبل از اینکه چیزی اتفاق بیفته حس آزادی عجیبی داشتم. همه سالها ترس و سکوت الان تبدیل شده بود به قدرت درونی من. جمعیت شروع کرد به سوال کردن و اشاره کردن. بعضی ها هم شوکه شده بودند. با خودم گفتم نرگس همه چیزو فهمیدند. بالاخره همه فهمیدند. هر چی که شد الان وقتش نفس بکشم و زنده بمونم. کامران تلاش کرد خودش رو جمع جور کنه، ولی مردم دیگه اعتمادشون از دست رفته بود. حس کردم سالها شکنجه و دروغ الان جوابش رو گرفته و من تنها کسی بودم که بدون ترس حقیقت رو دیده بودم. بعد از اون شب با یک کیف کوچیک بدون هیچ چیزی خونه رو ترک کردم. نه پول داشتم، نه خونه، نه حتی کسی که کنارم باشه. اما برای اولین بار آزاد بودم. نفس میکشیدم و حس میکردم هنوزم میتونم زندگی کنم. بدون ترس، بدون زندان، بدون کسی که روحمو کنترل کنه. فهمیدم هیچ عشقی، هیچ مردی ارزش نداره که روح و تن آدمو له کنه. بهم بگو اگه جای من بودی چی کار میکردی؟ میبخشیدی؟ فرار میکردی؟ یا سکوت میکردی؟ دوست عزیزم، اینم از داستان امشب. اگه این داستان دلتو لرزوند لطفاً لایک کن و نظر بده. و اگه تازه اومدی به کانال سایه های خیانت لطفاً سابسکرایب کن تا صداهایی رو بشنوی که خیلی ها جرأت گفتنشو ندارن. مرسی که تا آخر کنارم بودی.